سلام. بچه‌ها من دستکش پوشیدم. اول بگم که توجهاتون جلب نشه چون دستم خیلی عرق میکنه دستکش پوشیدم. براتون سوال میشه همین اول گفتم اینجام خیلی گرمه. خوبین شما ویژه باید باهاتون اول پرسی کنم چون معلم کلاس اول هستی داره. مامان منم معلم کلاس اول. میشه دوتاتون بیستید لطفاً؟ تو رو خدا یه لحظه. آره معلمی که سفارش میدی معلمی که تحویل میگیری. این اینجوری نشده از اول هم اینجوری بود. یعنی فکر نکنی کولت سیل خورده و اینا. همیشه از وقتی هم که اومده ای دارم هم که کی تموم میشه. اصلا نمیفهمم چرا اومده. شما چطوری؟ من هر جا اجرام نگرفت شما رو صدا میکنم شما میخندی بقیه میخندن دیگه کار در میاد. خیلی خوشحالم امشب میبینمتون. دمتون گرم بچه‌ها که خیلی عالی بودن. من شوکه شدم واقعا. هرچند که از بچه‌های تیممون کمتر از اینم انتظار نداشتم. برای امروز من بخواستم باز دوباره متن بنویسم. دوباره مثل هفته پیش بیزار ذهنم قفل بود. گفتم از هوش مصنوعی کمک بگیرم. دستش درد نکنه چه شوخی‌های نابی هم بهم داد. من اگه اجازه بدی اول شوخی‌های هوش مصنوعی براتون میخونم بعد شوخی‌های خودم ارائه میدم. بده من گوشی من اون وره. اجازه بدید ببینید که نمیدونم چطوری باید ازتون تشکر کنم از اینکه اومدید به اجرام. شاید اگه یکم پول داشتم یه قهوه مهمونتون میکردم ولی خب فعلا همون سلام و انرژی مثبت هم میفرستم براتون. خنده خفیف حضار. بعد من موضوعمو بهش گفتم راجع به فقر برام بنویس. من انقدر فقیرم که هر روز میگم آیا امروز شیر رو با آب قاطی کنم دوامش بیشتر میشه یا بریزم بره و فردا یه چیز دیگه بخور. خنده بلندتر حضار. بعد توضیح هم داده که چرا قراره بخندی. بچه‌ها بعد توضیح داده چرا میخندین. نوشته به دلیل ملموس بودن موقعیت. شوخی بعدی یه بار رفتم سوپرمارکت دیدم یه بسته سس مایونز تخفیف خورده. دویدم سمتش دیدم یه پیرمردم داره همزمان بهش نگاه میکنه. یه نگاه رد و بدل کردیم دیگه چشمای ما شبیه دوتا دزد بانک بود که سر یه ساک پول گیر افتادن. جنگ جهانی سوم روی سس مایونز شکل گرفت. آخرش اون برد چون سریعتر بود. خنده شدید حضار به دلیل تشبیه اغراق آمیز به دزدی و فیلم های اکشن. من نمیدونم واقعا چجوری از هوش مصنوعی بعضی‌ها استفاده میکنن. کیا اینجا تا حالا فقیر بودن؟ تو رو اول فاز نگاه کن همه پسرها دستشون آوردن بالا. خیلی برام عجیبه هیچ دختری گردن نمیگیره که یک روزی فقر رو شاید تجربه کرده یا مثلا زندگی سختی داشته. شما پای صحبت هر دختری بشینی بلا استثنا اینو میگه من کلا آدم مستقلیم همیشه رو پای خودم وایستادم. بعد یه ذره ریز میشی تو زندگیشون میبینی بعضیاشون رو پای همه وایستادن جز پای خودشون. ادامه داره. خانوادم داشتن من نمیخواستم ازشون چون همیشه اعتقاد داشتم که باید خودم کار کنم و خودم پول در بیام. صدای ذهن حضار. من یه رفیقی داشتم این همیشه میگفت که من خیلی تو شرایط سختی زندگی کردم و بزرگ شدم و خیلی سختی کشیدم. موقعی که از خانوادم جدا شدم با هیچی تونستم یه خونه کوچیک ویلایی تو نیاورون بگیرم. البته 250 داشتم بقیه‌شو جور کردم. بعد من داشتم فکر میکردم آخه
خب عزیزم تو مستقیم میگفتی من خیلی دادم رفته بالا به خاطر بار مشکلات و اینا، خیلی شکای کمتری سمتت میومد تا این جمله. اصلا این ادعای تو رو بیشتر در مزن اتهامای ناجور داره قرار میده. ولی من اعتراف میکنم خودم به شخصه اینجا شاهد هست، از ریاکشناش میتونید متوجه بشید که من دارم درست میگم یا نه. ببینید هر جا دیدید خیلی اگزاجر مامانم داره ریاکشن میده اینجوری، یعنی اونجا من دارم درست میگم قطعی. من واقعا به شخصه توی فقارت و توی یک محله داغون شهرمون بزرگ شدم. تردید حضار. ببینید واقعیت اینه که ما فقیر نبودیم، ادای فقیرها رو در می آوردیم. چون پدرم خدا بیامرز اعتقاد داشت. نه بفرستید، من خوشم میاد، صلوات بفرستید، اشکال نداره. کی بود؟ کی بود؟ چطور شیخی نویسی هم میبینی؟ آره بنده خدا اعتقاد داشت که همین که سالمیم خدا رو شکر، ولی در نهایت تو 60 سالگی بر اثر عارضه قلبی مرد. زنده باشه، خدا رفته. حالا دیگه دهنتو ببند. بستن دهن یکی از حضار. ببین اینی که میگم ما اونقدر مثلا فقیر نبودیم و ادای فقیر را در می آوردیم و اینا، به خاطر این بود که ما میتونستیم زندگی بهتری داشته باشیم. حالا بنا بر دلیل نمیخواستیم. مثلا یکی از چیزهایی که خیلی همیشه رو نرو من بود محل زندگیمون بود. ما توی محلی زندگی میکردیم که اون معروف بود به محله 7 کچلان. حالا چرا بهش میگفتن 7 کچلان؟ چون دور تا دور خونه ما 7 تا خونواده بودن که هم کچل بودن هم دیوونه، و واقعا دیوونه بودن. دیوونه هایی که کارت داشتن، بچه هست شاهده، رفتارهای خیلی عجیب غریبی داشتن، شما اصلا امنیت نداشتید. ببینید شما همین که با 7 تا کچل مواجه شی خودش موقعیت ترسناکی، حالا فکر کن دیوونه هم باشه. بعد مامانم من 5-6 سالم بود، به خاطر اینکه نترسم تو محل داشتم رد می شدم و اینا، به من میگفت که هر وقت اینا رو دیدی بسم الله بگو، نترسی، این بیشتر منو میترسون. ترس شدید حضار.